سلام، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. من تصمیم گرفتم تو این هوای بارونی خیلی قشنگ برم فروشگاه ترکی و به بخرم تا یه دمنوش به خیلی خوشمزه درست کنم. توی ایران خوش‌العاش آماده می‌خریدم، ولی اینجا چه کنیم که همه کارامون رو باید خودمون انجام بدیم دیگه. اینجا مثل ایران نیست که همه چی رو بتونیم بریم فروشگاه بخریم. یه بار قبلا درست کردم اینجا، دیدم خیلی عالی شده، ولی خب مقدارش کم بود دیگه. گفتم که اگه نتیجه کار خوب بشه دوباره میخرم. حالا روی تصمیمم هستم بریم بهو بخریم و برگردیم خونه تا با هم یه دمنوش به خوشمزه درست کنیم. خب من برگشتم خونه و الان میخوام به‌ها رو بشورم، خوش کنم، پوستشون رو بگیرم و بیام بهتون نشون بدم چجوری خوردش کنین و اندازه‌اش چقدر باشه که مناسب خشک کردن باشه. حالا قبل از اینکه ما این کار رو شروع کنیم، من اصلا در مورد این دمنوش یه توضیحی اولش بدم که اصلا من برای چی این رو استفاده میکنم و اینکه تاکید میکنم حتما درست کنین برای چیه. خب من آهن بدنم خیلی پایینه و اینکه حالا تحت نظر دکتر من قرص آهن استفاده میکنم و حالا مواد غذایی هایی که آهن خون منو بالا ببره توی مجموعه رژیم غذایی من هست. به خودش آهن داره و اینکه من چای خیلی نمیتونم استفاده کنم به خاطر اینکه دفع آهن بالایی داره میگن و اینکه این رو من همیشه قاطیش وقتی حالا ایران بودم آماده تهیه میکردم، اینجا خب مجبورم خودم درست کنم. این رو وقتی خشک کردم گیاه اسطقدوس میریزم، بهار نارنج و گل محمدی. حالا شما چیزای دیگه هم میتونین توش بریزین، ولی خب من این ستا رو میریزم به توصیه یکی از دوستانی که خیلی تبحر داره تو این رشته و من رو راهنمایی کرد. حالا اونا رو برای چی اضافه میکنم؟ به خاطر اینکه مجموعه این دمنوش وقتی اینو با هم ترکیب بشه به بدن آرامش میده، یعنی استرس رو از بین میبره و بدنت به آرامش میرسه و من سعی میکنم که هر روز استفاده کنم از این دمنوش، مخصوصا حالا 1 ساعت 2 ساعت قبل از خواب استفاده میکنم که خب تنم ریلکس بشه، اعصابم آروم بشه و خواب راحتی داشته باشم. یعنی اینکه جزو مواد غذایی هایی هستش که به سیستم اعصاب بدن ما کمک میکنه. بهتره که خب از این مجموعه مواد غذایی برای عمل کرده بهتر بدنمون استفاده کنیم. وقتی که ما یاد بگیریم این مواد غذایی هایی که برای بدنمون مفید هست و سلامت هست به مجموعه رژیم غذاییمون اضافه کنیم، سیستم بدن ما خیلی بهتر کار میکنه و ما سالمتر هستیم. حالا من بعد از پوستگیری میام و به شما ادامه کار رو نشون میدم که چه کار باید بکنیم. برگشتم، من همه این به‌ها رو گرفتم، پوستش رو کندم، آمادش کردم، آماده خورد کردن و توش رو گرفتم همشونو. اونایی که سالم بودن هستش هم جدا کردم که بعدا حالا تو دمنوش و اینا استفاده کنم. خب حالا من نشون میدم که چجوری باید خوردش بکنی. به نظر من حالا من قبلا هم البته درست کردم، نگاه کنید برشش رو نگاه کنید. ما میخوایم یه برش خوشگل در نهایت در بیاد دیگه. وقتی خوش شد بی نظم نباشه، شکلش قشنگ باشه. من مثل سیب فکر کنی از وسط نصف میکنی و همینجور میگیریم این مدل خورد میکنیم. من اینجوری راحتم، شما میتونید بزنید روی تخته. خب الان اینو بکشم این بر، نگاه کنید. البته اینم بگم من چاقومو عوض کردم که بتونم راحت‌تر این کار رو انجام بدم. حالا بچه‌ها نگاه کنید اینا خوش میشه، چیزی نیست، ولی اگه من باشم که حالا دوربینو قطع کردم ظریف‌ترش میکنم. میگیرم اینا رو اینو به 2 قسمت تقسیم میکنم. نگاه کنید که بازم ظریف‌تر و خوشگل‌تر میشه. دقت کنید
چیز خوبی در میاد دیگه. من قبلا درست کردم، خیلی خوشگل شده، یه پیچ خیلی خوشگلی خوردم. بچه‌ها از این خواص به بهتون بخوام بگم، اینقدر این دمنوش برای گوارشمون، آرامش اعصابمون عالیه، خیلی فایده داره. یعنی شما خودتون با یه سرچ کوچولو توی گوگل حتی میتونین متوجه بشین که چقدر، حالا اونا که استفاده نمی‌کنن و تا الان نکردن، چقدر از این دمنوش غافل شدن و این ما ضرر داره یه جورایی. میتونین کارو بکنید، به جای چای استفاده بکنید. من موقعی که توی ایران بودم، وقتی مهمون خودمون که میخوردیم، هیچ مهمونم که میومد به جای چای اینو دارم میکردم و همه چقدر خوششون میومد. یه جورایی تمام دور و اطرافیان خودم رو من همه‌شون رو دمنوشی کردم. خیلی هم راضی بودم. حالا من از یه جای معتبر میخریدم و میدونستم، مطمئن بودم. حالا کسی که دور برم بودن خوششون میومد، یا خودشون خوش میکردن یا اینکه اونا هم آماده میخریدن دیگه. یکی از چیزایی که وقتی بهش عادت میکنی میبینی که چقدر زندگی تغییر کرده از لحاظ کیفیتی که حالا باید داشته باشه دیگه. اینو خورد میکنم. البته اینم بگم، من تو ایران آماده بود سیبش هم میگرفتم، یعنی فکر کنید این حالا بهش سیب بشه دیگه. با همین روش شما میتونین کارم بکنین. حالا من فقط خواستم این دفعه با به انجام بدم. حالا اگه بعد حوصله داشتم حتما سیبم میگیرم بهش اضافه میکنم، خیلی خوشمزه و خوش‌طعم میشه. اینم بگم من توش گیاه اسطقدوس خشک و بهار نارنج، نمیدونم چیزای دیگه هم میریختم، الان حالا حضور ذهن ندارم. شما میتونید این کارو بکنید، خیلی خوش‌طعم میکنه، مخصوصا اسطقدوس. حالا تو ایران که عطاریا همه دارن دیگه این گیاهو. زیاد نباید اسطقدوس بریزین توش البته ها، یه خیلی کم جزئی بریزین که اون عطرش توی این دمنوش پخش بشه. میتونین البته زعفرون هم بریزین، هل هم بریزین، هر چی که دوست دارین دیگه. خب من میرم اینا رو خورد میکنم همه رو اون اندازه که میخوام. مثلا الان این خیلی درشته، نهایتا بهتون نشون میدم. خب بالاخره به پایان رسید، به این شکل خورد شد همه. البته توی یه ظرف دیگه هم هست کمتر از این، ولی خب وقتی خورد میشه حجمش زیاد میشه. من از این زاویه گرفتم که ببینید مقدارش چقدر شد. حالا من توی ایرفرایر درست میکنم، شما میتونین توی فر درست کنین و اینکه توی یه سینی استیل پهن کنین و با هوا خوش بشه، روی شوفاژ، روی بخاری و هر شکلی که خودتون راحتین میتونین این کارو بکنین. در ضمن اگه میخواین بذارین توی فر یا توی ایرفرایر، حتما از این کاغذهای روغنی که فکر میکنم قنادی فروشی ها دارن میتونین تهیه کنین تا بهتر خوش بشه. من فکر میکنم که این باشه بهتره، هم به بدنش نمیچسبه، همین که بهتر خوش میشه. خب الان ما میریم یه مقداری میریزیم توش به اندازه که حالا نه کم باشه نه زیاد. مقدارش اگه به اندازه باشه بهتر خوش میشه. ما حالا توی چند پارت میگیریم خوش میکنیم. خب من الان اینو گذاشتم روی دمای 165 و روی 30 دقیقه. به نظر من 30 دقیقه خیلی زمان خوبیه، درجهش هم خیلی درجه خوبی میتونه باشه. حالا بریم که استارتشو بزنیم ببینیم چی میشه. یادتون نره وسط کار حتما بهش سر بزنین و چکش بکنین که یک دست خوش بشه. خب ما برگشتیم، بعد از یه روز برگشتیم و اونم علتش این بود که وقتی من
پارت اول رو که توی ایر فرایر ریختم دمای 160 خیلی براش زیاد بود و متاسفانه سری اولمون سوخت. دیگه گفتم که برای سریای بعد دمای 110 انتخاب کنم و همون 30 دقیقه تایم خیلی هم عالی بود. دیگه من اینا رو پارت پارت خشک کردم، ولی خب مغز خشک نشده بود. مجبور شدم که روی میز، روی یه پارچه تمیز یا حالا سفره تمیز فرقی نمیکنه پهن کنم و یه روز هوا بخوره و کاملا یه چیز کریسپی اینجوری به ما بده. نگاه کنید میبینید که شکلش اینجوری شده. و این که البته اینم بگم که من 2-3 تا به که حالا در نظر داشتم یه 2-3 تا دیگه هم اضافه کرده بودم دیگه، شاید حالا توضیح ندادم توی خورد کردن و اینا که حالا دارم دمنوش درست میکنم، خوش میکنم مقدار زیادتری باشه که حالا به 1-2 نفر از دوستامم بدم. و این که الان رسیدیم به پارت آخر که همون تفت دادن یا بو دادن به اصطلاح. من تابع ووگ انتخاب کردم. حالا چرا ووگ؟ به خاطر اینکه هم پهنه و ارتفاع داره و باعث میشه که من به راحتی بتونم هم بزنم که نسوزه و به هم خوب تفت بخوره دیگه، از دیوارهاش هم دیگه نمیریزه بیرون. حالا اگه شما ندارین مشکلی نیست، میتونین حالا قابلمه پهن انتخاب کنین که کارتون رو راه بندازه. خب ما الان دما رو روی 8 گذاشتیم دیگه، البته 8 خیلی زیاده، من قطعا کمش میکنم. گذاشتم که اول یه گرمی بشه، حالا یه مقداری، حالا همه رو سعی میکنم توی 2 قسمت بخوام بریزم. و اینکه وقتی ریختم با یه ملقه چوبی همینجور باید همش بزنم که این نسوزه و یه رنگ قهوه‌ای تیره سوخته خوش رنگ به ما بده. سوخته منظورم نه اینکه بسوزه ها، یه رنگ قهوه‌ای خیلی خوش رنگ به ما بده که هم توی طعم دمنوش خیلی فرق میکنه تا مثلا این حالت بخوایم دم کنیم و این که خوشگل‌تر میشه. حالا شما باید از تمام مراحل هم زدن من ببینی که من چه کار میکنم، یعنی ببینین دقیقه به دقیقه چجوری تیره میشه و مراحلش چیه. حالا من فیلم میگیرم روی دورتون میذارم که کاملا شما تا آخر بتونین ببینین. اگه در حالت آهسته باشه همین جوری فکر میکنم حوصلتون سر میره. حالا من کامل فیلمشون میگیرم بهتون نشون میدم.
خب کار ما الان توی این مرحله برای یه قسمت که حالا میخواستیم تفتش بدیم تموم شد و الان من میخوام رنگش رو مقایسه کنین ببینین چجوریه. یکم داغ هم هست و اینو اگه دقت کنین ببینید به این اندازه ما بو دادیم و البته شاید توی دوربین اون رنگ خوش رنگش رو نشون نده به ما، ولی خب به این درجه باید برسیم تا حالا به ما اون نتیجه نهایی رو، اون رنگ نهایی رو به ما بده. خب اون قسمتی که مونده رو الان من مثل همین تفت میدم تا به این اندازه برسه و نهایت کار برمیگردیم بهتون نشون میدم که نتیجه چی شد. خب کار ما تموم شد کلا و اینجوری یه دست شد. البته یه دست که حالا من سری اول که گفتم یه مقداریش سوخت، یه سری قهوه‌ای تر شده به خاطر همون این که درجهش رو درست نذاشته بودم. این کاملا بو داده شد. شاید حالا کلمه بو دادن یا تفت دادن کلمه عامیانه باشه، کلمه اصلیش رست شدنه که حالا الان کلشو من رو رست کردم به اصطلاح. من چون تنها خیلی دوست ندارم این رو استفاده کنم، دوست دارم حالا یه طعم غلیظ‌تری به من بده. من از ایران البته اینا همه اومده، یکم بهار نارنج داشتم که قاطیش میکنم و یکم گل دارم اینجا، اینا همه سوغات ایرانه. بچه این استقدوسه. میخوام بهتون بگم که وقتی شما از ایران تو عطاری میخرید اینقدر خورد نیست. این چون توی راه مسافر برای ما آورده یه خورده خورد شده، وگرنه از این خوشگل تره که بخوایم تویش بریزیم. حالا من اینو میریزم، خود عطر میاد دیگه، مهم حالا ظاهرش رو فعلا خیلی کار نداریم. اینطوری میگیریم قاطی میکنیم با هم، زیر رو میکنیم همه رو، همچین ترکیبی به دست میاد. البته شما چیزای دیگه هم میتونید بریزید. حالا من چون این طعم برای من از ایران مونده، این طعم رو من قبلا چشیدم. حالا شما میتونید چیزای دیگه هم بریزید، من دوست داشتم اینا رو بریزم. حالا شاید موقع دم کردنش من یه چیز دیگه هم اضافه کنم، ولی اصل قضیه از این قراره که حالا این ستا رو که داشتیم توی خونه استفاده میکنیم تا یه عطر خوبی به ما بده دیگه، دم نوش. حالا من این رو دم میکنم و دم کردش هم به شما نشون میدم. حالا بخواین از نزدیکم ببینید شکلش اینجوری شده. واقعا عطرش بی‌نظیره. به نظر من حتما درستش کنید و در کنار خانواده نوش جان کنید. بازم میبینمتون.